سالهاست که تحلیلگران نظامی و ناظران اطلاعاتی غربی تلاش می‌کنند تا از لایه‌های امنیتی پیچیده پیرامون برنامه‌های پدافند هوایی ایران عبور کنند. نام‌هایی مثل باور 373 و سوم خرداد اکنون در محافل نظامی جهان شناخته شده‌اند، اما در پشت این پروژه‌های علنی همواره شایعه‌ای مبهم و رازآلود شنیده می‌شود. پروژه‌ای با کد باور 474. اما باور 474 دقیقاً چیست؟ آیا وجود دارد یا صرفاً ساخته و پرداخته ذهن خیال پرداز علاقمندان نظامی است؟ همه چیز از تصاویر ماهواره‌ای اطراف پایگاه نظامی طبس آغاز شد. در سال 2022 برخی تحلیلگران اوپن سورس متوجه فعالیت‌های غیرعادی در یک منطقه بسته نظامی در جنوب شرق ایران شدند. ساخت و سازه‌هایی در دل کویر که هیچ ارتباطی با پروژه های اعلام شده نداشت. یک ساختار عجیب شبیه به ایستگاه‌های کنترل راداری، اما با ترکیب نامتعارف آنتن‌ها و آرایه‌های فاز شده در آنجا دیده می‌شد. در کنار آن مسیرهای جدید تردد خودروهای نظامی، ایجاد سوله‌های بزرگ با سقف‌های مقاوم و نصب سیستم‌های خنک کننده صنعتی حکایتی از فعالیتی بسیار خاص داشت. کارشناسان آمریکایی که تصاویر را تحلیل کرده بودند، این پایگاه را با عنوان سیت تی 474 در گزارش داخلی پنتاگون معرفی کردند. از همان زمان نام غیررسمی باور 474 در برخی خبرنامه‌های اطلاعاتی ظاهر شد. در اواسط سال 2023 یکی از تحلیلگران اوکراینی با بررسی صداهای ضبط شده از رادارهای فعال در منطقه خاورمیانه به تیف‌های خاصی از پالس‌های راداری برخورد که در هیچ کدام از سامانه‌های شناخته شده ایرانی یا روسی دیده نمی‌شد. تیفی بین 2.5 تا 4.2 گیگاهرتز که با شدت زیاد و الگویی شبیه به آرایه‌های مدرن ارسال می‌شد. در یک برنامه تحلیلی نظامی در تلویزیون اسرائیل، یک افسر سابق اسرائیلی به این موضوع اشاره کرد و گفت اگر ایران واقعاً به فناوری آرایه‌های دیجیتال پویای بومی دست یافته باشد، ما باید باور کنیم که پروژه شبیه به باور 474 در حال تحقق است، چون این نوع از رادارها پایه اصلی سامانه‌های نسل جدید پدافند هوایی هستند. در تمام صحبت‌های پیرامون باور 474 یک نکته همواره مبهم باقی مانده است. آیا این سامانه تنها یک پلتفرم راداری است یا موشکی جدید هم برای آن طراحی شده است؟ در اوایل سال 2024 یک فایل صوتی از یک نشست توجیهی دانشگاه امام حسین فاش شد که در آن یکی از مهندسان صنایع هوافضای سپاه به صورت مبهم به سامانه موشکی خورشید اشاره می‌کند. ایران وابسته، ایرانی که هیچ چیزی از خود. بنا به اظهارات او این موشک دارای برد 420 کیلومتر بوده و با سوخت ترکیبی سوپر کامپوزیت ساخته شده است. گرچه صحت فایل تایید نشد، اما برخی گمان زنی ها باور دارند که خورشید همان موشک پدافندی ویژه باور 474 است. موشکی با موتور 2 مرحله‌ای، توان مقابله با اهداف بالستیک و قابلیت هدایت در مرحله نهایی از طریق لینک داده رمزنگاری شده. در بهمن 1402 پنتاگون به صورت بی سابقه ای اعلام کرد که یکی از هواپیماهای شناسایی RQ-4B هنگام پرواز در نزدیکی مرزهای جنوب شرقی ایران برای 65 ثانیه ارتباط خود را با پایگاه از دست داده است. در این مدت GPS هواپیما مختل شده و سیستم پرواز خودکار به حالت اضطراری درآمده است. ایران هیچگاه مسئولیت این اقدام را نپذیرفت، اما برخی معتقدند که این حمله الکترونیکی آزمایشی بخشی از ارزیابی عملکرد رادار اصلی باور 474 بوده است، چرا که در همان زمان همان منطقه‌ای که پیشتر در تصاویر ماهواره‌ای به عنوان CT 474 شناسایی شده بود، فعالیت شدید الکترومغناطیسی از خود نشان میداد. اما اگر باور 474
404 حقیقت داشته باشد، با چه سامانه‌ای در جهان قابل مقایسه است؟ پاسخ تحلیلگران روشن است. سامانه S500 روسیه. همانند S500 گفته می شود که باور 474 نیز دارای معماری شبکه‌ای، قابلیت درگیری همزمان با اهداف مختلف، مقاومت در برابر جنگ الکترونیک و توان رهگیری اهداف فراسود و ماهواره‌های لئو است. جالبتر از آنکه برخی منابع روسی از احتمال استفاده ایران از الگوریتم‌های مشترک با S500 پرده برداشتند. آیا ممکن است مهندسان ایرانی از طریق قراردادهای همکاری پنهانی به بخش‌های از دانش سامانه S500 دست یافته باشند؟ شاید بزرگترین نشانه از وجود واقعی باور 474 در تابستان 2024 پدیدار شد. در آن زمان یکی از پهپادهای MQ-9 آمریکایی در حال گشت زنی در آسمان خلیج فارس بود. ناگهان از صفحه رادار ناپدید شد. فرماندهی مرکزی ایالات متحده ادعا کرد که پهپاد در اثر نقص فنی سقوط کرده، اما برخی ناظران منطقه‌ای شنیدند که سامانه ناشناس از سمت کوههای میناب هدف را رهگیری کرده است. کوههای میناب یکی از مکانهایی است که احتمال داده می شود بخشی از شبکه عملیاتی باور 474 در آن مستقر باشد. مکان مرتفع، امکان پوشش راداری وسیع و دوری از مناطق شهری این فرضیه را تقویت می کند. نکته جالب اینجاست که مقامات رسمی ایران تاکنون هیچ اشاره‌ای به وجود پروژه‌ای به نام باور 474 نکردند. حتی در نمایشگاه‌های نظامی نه تنها چنین سامانه‌ای به نمایش گذاشته نشد، بلکه حتی شباهتی از قطعات یا رادارهای آن نیز دیده نشده است و این دقیقاً همان چیزی است که بسیاری را به شک انداخته است. آیا این سکوت نشانه عدم وجود این پروژه است یا تأییدی بر محرمانه بودن آن؟ یکی از تحلیلگران نظامی فرانسوی میگوید در دکترین نظامی ایران همیشه یک لایه پنهان وجود دارد که تنها در لحظه آخر از آن بهره برداری می شود. همانطور که در زمان حمله به پایگاه عین الاسد آمریکا برای اولین بار موشک‌هایی را دید که تا پیش از آن حتی نامشان را هم نشنیده بود. آیا باور 474 واقعا وجود دارد؟ آیا این پروژه صرفاً یک عملیات فریب اطلاعاتی است یا واقعاً در اعماق کویرهای ایران مهندسان هوافضا و پدافند مشغول توسعه پیچیده‌ترین سامانه دفاعی غرب آسیا هستند؟ شاید هیچ وقت پاسخی روشن نداشته باشیم. شاید تنها در لحظه‌ای که اولین جنگنده متخاصم وارد آسمان ایران شود و با موشکی مواجه گردد که از سکوی نامرئی شلیک شده، پرده از راز این پروژه برداشته شود. شاید آن روز باور 474 دیگر فقط یک شایعه نباشد. تا ابد بیقرارش خواهیم کرد. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی.